در خدمت شما هستیم با تعمیر یک دستگاه مینی یک که حالا هم مشکل گیمبال داره، گیمبال کج میسته، این پرنده کرش نداشته به علت داغی، حرارت زیاد این مشکل براش به وجود اومده و وضعیت قرمز داره و داخل ریموت هم ارورهای IMU و کالیبر گیمبال و موارد دیگه 7-8 تا اروری خلاصه براش اومده و الان پرنده قابلیت پرواز نداره. بریم برای تعمیر و انشاءالله درست شدن این دستگاه و تحویل به مشتری عزیزم. با ما همراه باشید. استاد حسن‌زاده سلام، خسته نباشین. یه توضیح در تعمیر این پرنده میفرمایید؟ الان همونطور که توی فیلم‌های گذشته دیدید این پرنده مشکل اساسی داشت و همکارای محترم نتونسته بودن تعمیرش کنن. ما تو واحد تعمیرات ققنوس بچه‌ها زحمت کشیدن، تعمیراتش انجام شده و الان می‌خوایم فیلم تستش رو برای شما انجام بدیم. خیلی ممنون. تصویرش هست که گیمبال به خوبی عمل میکنه. بله. و میریم برای تست پرواز. این هم از تست‌های تعیین شده. خیلی ممنون.